من افتخار میکنم رفقا، بزرگترا، اونایی که تو خونه نشستید، ما همیشه تاریخ باید ورق بخوره بعد بگیم یه علی بود، یه حسینی بود، کاش ما بودیم اون زمان. نکنه ما قدر نشناسی کنیم. یک روزی تاریخ جوانهایی میان قبطه میخورن میگن خوشا به حال اون کسانی که در زمان آسدعلی بودن. من با تمام افتخارم خدا رو شکر میکنم در کشوری زندگی میکنم که رهبرش علیه، در زمانی دارم زندگی میکنم و نفس میکشم که علی داره زندگی میکنه و انشاءالله به حق امام رضا این پرچم از دست این علی برسه به دست صاحب اصلیش حجت ابن الحسن. یه کف قشنگ بزن. ماشاءالله.